به نظرتون چطور ممکنه یه پسر بچه روستایی که به خاطر بیماری حتی نمیتونست اسم محصولهای خودش رو بخونه موفق شد بزرگترین امپراتوری مبل جهان رو بسازه؟ تولیدکننده‌های کشورش یه روز همقسم شدن تا این پسر رو کاملا از سر راهشون حذف کنن، اما ایشون توی بازار به صورت عملی یه روش جالب رو کرد که کل قوانین بازی رو تغییر داد. امروز قرار پرونده واقعی برند ایکیا رو از صفر تا ثروت بزرگ بررسی کنیم. رازهایی که هیچ وقت توی کلاس‌های مدیریت، تجارت و اقتصاد بهت یاد نمیدن. من نیما هستم و به ایستگاه مستندهای بیزینسی در کانال وب24 خوش اومدید. اگه تو هم دوست دارید بیزینس و مدیریت رو از دل واقعیت بازار یاد بگیرید، همین الان کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کن، یا اگر از پلتفرم های پادکست همراه ما هستی دکمه فالو رو در اسپاتیفای، اپل پادکست یا کست باکس فعال کن تا پادکست های بعدی رو از دست ندی. و همچنین لایک و کامنت تو هویت برند کانال وب24 که میتونه باعث بشه افراد علاقه‌مند به تجارت و کسب و کار در یک چنل دور هم جمع بشیم و کنار هم رشد کنیم. اگه آماده هستید بریم سر داستان خودمون که امروز براتون آماده کردیم. قصه از سالها پیش در یک روستای کوچیک توی کشور سوئد به اسم آگوناریت شروع میشه. اینگوار کامراد در یک خانواده کاملا معمولی به دنیا آمد. پدر بزرگش سالها قبل یک مزرعه خریده بودن و به خاطر بدهی‌های سنگین ورشکست شده بود و دست به خودکشی زده بود. برای همین سایه بدهی همیشه روی سر خانواده‌اش بود. وضعیت درس خوندن اینگوار اصلا خوب نبود. ایشون از بچگی با بیماری دیسلکسیا یا همون خوانش پریشی درگیر بود. یعنی مغزش نمیتونست کلمات رو درست بخونه یا عددها رو حفظ کنه. اما این چالش هوش تجاری ایشون رو در کار واقعی بیدار کرد. ایشون از 5 سالگی فهمید که باید پول در بیاره. با دوچرخش از شهر کبریت میخرید و به روستایی‌ها میفروخت. بعد دید سود توی تنوع و رفت سراغ فروش بذر گل، ماهی، خودکار و حتی تزیینات درخت کریسمس. تو این قسمت یه نکته تجاری داریم که میگه هوش اقتضایی یا تفکر جانبی، یعنی تبدیل یک نقص ساختاری مثل بیماری یا دست خالی بودن به یک امتیاز واقعی در تجارت از طریق تمرکز روی مهارت‌های عملی. بذار یه مثال ملموس برات بزنم تا بهتر متوجه شی. فکر کن یک کاسب با تجربه‌ای که سواد دانشگاهی نداره، اما با چشماش و با یه نگاه نبض نیاز مشتری و حساب کتاب دخل رو طوری دستش میگیره که هیچ آدم تحصیل کرده نمیتونه باهاش رقابت کنه. که از این مدل آدم‌ها تو زندگیمون فراوونه. تو سن 17 سالگی وقتی اینگوار تونست درسش رو تموم کنه، پدرش یه هدیه نقدی کوچیک بهش داد. ایشون این پول رو مستقیم برد تا کار خودش رو ثبت کنه. اسمش رو گذاشت ایکیا. این اسم از حرفهای اول اسم خودش، اسم مزرعه پدریش و روستای محل تولدش گرفته شده بود. اوایل ایکیا اصلا مبل نمیفروخت. یه مغازه فروش پستی وسایل کوچیک بود. اما اینگوار متوجه یه جای خالی توی بازار سوئد شد. مبل‌ها یا اونقدر لوکس و گرون بودن که فقط پولدارها می‌خریدن، یا اونقدر بی‌کیفیت بودن که زود میشکستن و قشر متوسط هیچ گزینه‌ای برای انتخاب نداشت. ایده کمپانی ایکیا اینطوری جرقش تو سر اینگوار خورد. تولید مبل با کیفیت اما با قیمتی که هر کارگری بتونه برای خونش بخره. ایشون رسما مبلمان رو وارد کارش کرد و قیمت‌های منصفانه ایکیا کاری کرد که مردم برای خرید از این شرکت صف بکشند. وقتی قیمت‌های رقابتی ایکیا بازار رو فرا گرفت، رقبای بزرگ صنف مبلمان سوئد احساس خطر کردند. رقبای سرسختی مثل شرکت جیس و فروشگاه‌های محلی یه نقشه شوم برای این شرکت تازه تأسیس تدارک دیدن. صنف مبل فروش ها کل کارخونه‌های چوب سوئد رو تهدید کردن و گفتن حق ندارید به شرکت ایکیا چوب بفروشید
وگرنه ازتون خرید نمی‌کنیم. ایکیا کاملا توسط بازار مواد اولیه کشورش تحریم شد. هیچ کس بهش مواد اولیه نمیداد و در آستانه نابودی کامل بود. اما استراتژی اینگوار چی بود؟ تسلیم شدن اصلاً، چون هدفش خیلی براش مهم بود. ایشون زنجیره تامین مواد اولیه بین‌المللی رو بررسی کرد و رفت کشور لهستان که اون زمان شرایط سیاسی سختی داشت. چوب و قطعات رو با قیمتی به شدت ارزونتر به صورت قراردادی وارد کشور کرد. این تحریم نه تنها شرکت ایکیا رو نابود نکرد، بلکه هزینه‌های تولیدش رو هم پایین‌تر آورد و دست واسطه‌های سوئدی و رقبای سنتی رو از بازار کوتاه کرد. رسیدیم به یه نکته علمی بیزینسی دیگه در داستان ایکیا به نام زنجیره تأمین تاب‌آور. یعنی وقتی منبع اصلی تأمین کالا به هر دلیلی بسته میشه، بیزینس باید ساختار لوجستیکش رو تغییر بده و از بازارهای موازی استفاده کنه. تصور کن یه تولید کننده لباس در بازار پارچه فروش‌های اصلی باهاش کار نمی‌کنن و بهش جنس نمیدن. ایشون هم پا میشه میره مستقیم از یک کارخونه دیگه و در یک شهر دیگه پارچه رو نصف قیمت میخره و کل بازار رو با قیمت خیلی کمتر مال خودش میکنه. با افزایش سفارش ها ایکیا خورد به یه دیوار بزرگ به اسم هزینه حمل و نقل و شکستن مبلمان و اجناسش. مبل ها توی ماشین های پستی فضای خالی زیاد ایجاد میکردن، تکون میخوردن، میشکستن و کرایه ارسال از قیمت خود مبلمان بیشتر میشد. به صورت اتفاقی طراح اصلی ایکیا یعنی گلیس میخواست یه میز بزرگ رو پشت ماشینش جا کنه تا ببره برای لوکیشن عکاسی، اما میز پشت ماشین جا نمیشد و آقای گلیس که کلافه شده بود به کارگرها دستور داد که پایه های این میز رو باز کنید، بذاریم کف ماشین تا لوکیشن دوباره با پیچ اینا رو به هم وصلشون میکنیم. این جمله به ظاهر ساده جرقه استراتژی بسته‌بندی تخت رو در ذهن اینگوار روشن کرد. از اون روز کل مبل ها به صورت قطعات جدا داخل کارتون های باریک بسته‌بندی شدن. این کار هزینه انبارداری و ارسال رو بسیار پایین آورد. اما راز روانشناسی این کار چی بود؟ چرا مردم شاکی نشدن؟ کارشناسا به این پدیده میگن اثر ایکیا. دوباره یه نکته علمی داریم که میگه اثر ایکیا یه سوگیری شناختی در بازاریابیه. مصرف کننده برای محصولی که خودش برای ساخت یا سرهم کردنش وقت و انرژی گذاشته ارزش مادی و وفاداری عاطفی بیشتری براش قائل میشه، چون حس توانایی بهش دست میده. مثل پختن یک کیک خونگی ساده است. شاید خیلی عالی نشه یا مثل کیک های فروشگاهی خوشمزه و خوش‌طعم نشه، اما چون خودت براش وقت گذاشتی برات از کیک های بهترین قنادی شهر هم خوشمزه تر و با ارزش تر. ایکیا کاری کرد که مشتری کار کارگر کارخونه رو خودش انجام بده و تازه بابتش خوشحال هم باشه. اگر تا حالا به شعبه های ایکیا رفته باشی میدونی که طراحیش با کل مغازه های دنیا فرق داره. شما نمیتونی مستقیم بری مبلمانتو برداری و بیای برای صندوق حساب کنی. ایکیا شما رو وارد یه مسیر مارپیچی هدایت شده میکنه. شما مجبوری از بین تمام اتاقهای شبیه سازی شده رد بشی. این ساختار ذهن مخاطب رو بازی میده و نرخ خرید تکانه‌ای رو بالا میبره. یعنی مشتری وسایلی رو میخره که اصلا در اولویتش نبوده. وقتی بعد از پیاده روی در این مارپیچ مغز خسته و گرسنه نمیشه و قدرت تصمیم گیریش پایین میاد، ناگهان میرسی به رستوران ایکیا در انتهای فروشگاه. غذای معروف و با قیمت کاملا ارزون. استراتژی ایکیا اینه که با غذای ارزون انرژی مشتری رو دوباره شارژ کنه تا خسته نشه و بیشتر توی فروشگاه بمونه و در نتیجه پول بیشتری خرج کنه. حالا شاید براتون سوال بشه که این همه سود و پول کجاست؟ آیا ایکیا فقط مبل میفروشه؟ اصلاً و ابداً. ایکیا یه هلدینگ پولپیکر به اسم اینگکا داره که در 3 بخش بزرگ سرمایه گذاری میکنه: فروشگاه ها، بخش مالی و بانکداری و از همه مهمتر املاک و مستقلات.
ایکیا صاحب 10 مرکز خرید بزرگ در سراسر جهانه که حتی مغازه‌های رقیب هم بهش اجاره میدن. اونها در انرژی‌های پاک، مزارع بزرگ باد و جنگلداری بین‌المللی هم سرمایه‌گذاری‌های میلیاردی دارن. اما قصه وقتی عجیب میشه که بدونیم اینگوار برای فرار از مالیات‌های سنگین سوئد ساختار مالکیت ایکیا رو به یک سازمان خیریه در هلند به اسم ستیشینگ اینگکا منتقل کرد. این بنیاد روی کاغذ بزرگترین سازمان خیریه جهان به شمار میره، اما در واقعیت ابزاری هوشمندانه برای حفظ کنترل پولهای در دست خانواده کامپراد و پرداخت نزدیک به 0% مالیات بود. البته این بنیاد کارهای خیریه واقعی بزرگ هم انجام میده، مثل کمک‌های میلیاردی به سازمان ملل برای کودکان آواره، تأمین مسکن‌های اضطراری سریع برای زلزله‌زده‌ها و سرمایه‌گذاری روی آموزش کودکان فقیر در سراسر دنیا. اینگوار کامپراد تا زمان مرگش در سال 2018 با داشتن ثروتی نزدیک به 58 میلیارد دلار یکی از ثروتمندترین انسان‌های تاریخ بود. اما چرا اینقدر ساده زندگی می‌کرد؟ لباس‌های دست دوم می‌پوشید، سوار یه ولوی قراضه مدل 1993 میشد و همیشه با پروازهای ارتون و معمولی سفر میکرد. این یه جنون شخصی نبود، این خود هویت برند ایکیا بود. اینگوار معتقد بود مدیری که خودش لوکس سوار باشه نمیتونه مبلمان ارزون برای قشر کارگر تولید کنه. ایشون با این کار فرهنگ صرفه‌جویی رو در رگ‌های 200,000 پرسنل خودش تزریق کرد. امروز ایکیا با همین فرهنگ صرفه‌جویی بیش از 460 شعبه فعال در 62 کشور جهان داره و سالانه میلیاردها دلار درآمد خلق میکنه. این استراتژی دقیق ایکیا ما رو یاد حرف معروف وارن بافت میندازه که میگه قیمت چیزیه که شما پرداخت میکنید، اما ارزش چیزیه که به دست میارید. ایکیا دقیقاً همین کارو کرد. قیمت‌ها رو پایین نگه داشت اما ارزش عاطفی رو بالا برد. همچنین جف بزوس مؤسس آمازون یه جمله طلایی داره که کاملا با مسیر ایکیا همخونی داره. ما 2 مدل شرکت داریم، اونهایی که تلاش میکنن پول بیشتری از مشتری بگیرن و اونهایی که تلاش میکنن مشتری پول کمتری پرداخت کنه و ما باید جزو دسته دوم باشیم. اگه بخوایم یه جمع‌بندی بزرگ از این امپراتوری داشته باشیم، ایکیا به ما یاد میده که موفقیت در دنیای تجارت داشتن سرمایه گردن کلوف یا ذهن بدون بیماری نیست. شاه کلید پیروزی تبدیل چالش‌های کمرشکن به فرصت‌های عاطفی برای مشتریه. اینگوار ثابت کرد که چطور میشه با مهندسی زنجیره تامین و شناخت دقیق روانشناسی انسان دنیا رو فتح کرد. اون همیشه میگفت فقط کسانی که خوابن اشتباه نمی‌کنن. پویایی و حرکت روح واقعی کسب و کاره. حالا شما تو بازار خودتون رو نگاه کنید، چطور میتونید از روش اثر ایکیا استفاده کنید و مشتری رو در مراحل کار خودتون شریک کنید تا وفاداریش به شما بیشتر بشه. ایده‌هاتون رو برام کامنت کنید این پایین و خیلی ممنونم که تا آخر این مستند جامع همراه وبX24 بودید. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید و اگر هنوز سابسکرایب نکردید همین الان این کارو بکنید تا ویدیوهای بعدی رو دست ندید. نسخه‌های صوتی و پادکست ما هم در اسپاتیفای، کست باکس و اپل پادکست در کانال وبX24 منتظر شماست که لینک هاشو این پایین براتون قرار میدیم. زندگیتون سراسر برکت و ثروت و شادی. تا مستند بعدی، خدا نگهدار.